باید برم به گلناز بگم. برم پیشش. گلناز، امران داره به گوشی من زنگ میزنه. شاید میخواد با تو حرف بزنه. بگیرش. چی رو نگاه میکنی؟ بگیر دیگه. الو؟ مطمئنم شماره منو دیدی خوشحال شدی. با خودت فکر میکنی که به خاطر علاقمه که مجبور شدم بهت زنگ بزنم. الانم توی دلت جشن پیروزی تو گرفتی مگه نه؟ درست میگم؟ از این خبرها نیست گلناز خانم. اصلا از این خبرها نیست. لازم نیست دچار سوء تفاهمی بشی. امیدوارم که اینو بفهمی. فهمیدی؟ من فقط برای این بهت زنگ زدم که به خاله فهیمه بگی که پاشو از زندگی من و خانوادم بکشه بیرون. درست مثل خودت تو. اگه در آینده توی خانواده من به خاطر تو یا به خاطر خاله فهیمه دعوایی بشه، دیگه هیچی دست من نیست. تو حق نداری با این لحن بد با من حرف بزنی امران. پس شما چطور حق دارین زهر بریزین تو زندگیمون؟ رفتی به امجد چیا گفتی که بینمونو به هم بزنی؟ به چه حقی گلناز؟ تازه خیلی نقشه های دیگه هم داشتی. اما افسوس نقشه براب شد. برات سوء تفاهم شده. من با امجد هیچ صحبتی نکردم. به من دروغ نگو گلناز. خودش همه چیزو بهم گفت. باشه، هر طور که دوست داری فکر کن. اما این حرفم یادت باشه امران، اگه بعدن حتی یک کلمه در مورد مادرم بگی خیلی بد میبینی. علاقه ای هم ندارم که در مورد مادرت حرف بزنم. فقط اینو بهش بگو که دیگه هیچ وقت به پدرم زنگ نزنه. فهمیدی؟ چطور میتونی اینقدر بی احساس باشی؟ یه ذره هم حواست به احساساتم نبود. آخه ببین چطوری تو 2 دقیقه اعصابمو به هم ریختی. چطوری میتونی اینقدر بی‌رحم باشی؟ چطور میتونی اینقدر مسخرم کنی؟